اولین بار توی سریال دیدیمش. یه رفتار، یه مدل حرف زدن یا یه جور سبک زندگی. چند ماه بعد همون رفتار رو بیرون از سریال دیدیم. سلبریتی ها انجامش میدادن. با همون لحن، همون مدل زندگی و همون انتخاب ها. و بعد دیگه فقط اونها نبودن. همه دربارش حرف میزدن. چیزی که زمانی عجیب بود برای هممون شد عادی. اما سوال اینه، این تغییر واقعاً خود به خود انجام شد؟ یا قبل از این که به ما برسه جای دیگه طراحی شده بود؟ بعضی از رفتارها قبل از این که عادی بشن از 3 نقطه عبور میکنن. از قدرتی که میخواد اونها رو جا بندازه، از چهره‌هایی که آستانه یا خط قرمز رو میشکنن و از شبکه‌ای که اونها رو تکثیر میکنه. در این قسمت از سرایت خاموش میخوایم ببینیم چطور بعضی از چیزها قبل از اینکه طبیعی به نظر برسن مهندسی میشن. خیلی وقتها فکر میکنیم رفتارهای اجتماعی خیلی ساده شکل میگیرن. یه نفر یه کاری میکنه، بقیه هم تقلید میکنن و اون رفتار جا میفته. اما وقتی دقیق‌تر نگاه میکنیم بعضی موجها عجیب به نظر میرسن. چرا یه رفتار تقریباً همزمان در سریال ها ظاهر میشه، بعد در صفحه سلبریتی ها دیده میشه و بعدش ناگهان در شبکه‌های اجتماعی همه جا پخش میشه؟ در واقع هر کدوم از ما یه آستانه یا خط قرمز داریم. یعنی نقطه‌ای که بعد از اون حاضریم یه رفتار رو انجام بدیم. بعضی ها زودتر از بقیه رد میشن، اما بیشتر آدم ها صبر میکنن ببینن چند نفر دیگه اون کار رو کردن. اینجاست که چهره های پرنفوذ وارد میشن. وقتی یه سلبریتی یه رفتار رو انجام میده، در واقع برای خیلی ها یه سیگنال میفرسته که این کار دیگه عجیب نیست و همین آستانه یا خط قرمز خیلی از آدم ها رو پایین میاره. اگه بخوایم مسیر شکلگیری خیلی از موجهای اجتماعی رو ببینیم، اغلب با 3 عنصر روبرو میشیم. قدرت که تصمیم میگیره چه چیزی دیده بشه، سلبریتی که آستانه یا خط قرمز رو میشکنه و شبکه که اون رفتار رو تکثیر میکنه. اما این فقط یه مدل تئوریک نیست. بیاید یه مثال واقعی رو با هم ببینیم. در علوم شبکه یه قانون ساده وجود داره. هیچ موج اجتماعی از نقطه 0 شروع نمیشه و هیچ موجی بدون فعال شدن چند گره اصلی به نقطه اوج نمیرسه. در هر شبکه چند گره هستن که اتصالشون از بقیه بیشتره. همونهایی که اگر کاری کنن صداشون بلندتر شنیده میشه. در علوم شبکه به اینها میگن گره‌های پرنفوذ. هر فرد یک نقطه پذیرش داره. یعنی تا وقتی تعداد کافی از آدم‌ها یک رفتار رو انجام نداده باشن، او وارد موج نمیشه. وقتی یه رفتار توسط چند گره پرنفوذ انجام میشه، آستانه روانی خیلی‌ها پایین میاد و همین باعث میشه موج از حالت سکون به حالت فعال تبدیل بشه. در رسانه‌ها، سریال‌ها معمولاً نقطه شروع نیستن، اما نقطه آماده سازی ذهن هستن. جایی که ذهن مخاطب برای یه رفتار، رابطه یا سبک زندگی آماده میشه. و وقتی همون رفتار توسط یه چهره واقعی دیده میشه، آستانه ذهنی سریعتر جابجا میشه. پس از نگاه علمی، موج‌های اجتماعی نه تصادفی اند نه ناگهانی. اول ذهن آماده میشه، بعد آستانه یا همون خط قرمز میشکنه و بعد شبکه اون رو تکثیر میکنه. یه مثال ساده تر،
فرض کنید یک صدا در ریلز یا تیک تاک شروع به پخش شدن میکنه. اولش فقط چند تا ویدیو باش ساخته میشه و چیز خاصی به نظر نمیرسه. اما وقتی چند ویدیو دیگه میبینید یه فکر کوچیک در ذهن همه شکل میگیره. انگار این صدا داره ترند میشه. هیچ کس این رو به شما نگفته، اما مغز شما این الگو رو تشخیص داده. در علم رفتار اجتماعی به این میگن سیگنال اجتماعی، یعنی نشانهایی که به ما میگن دیگران دارن چه کاری انجام میدن و مغز ما به این سیگنال ها بسیار حساسه. وقتی این سیگنال ها بیشتر میشن اتفاق مهمی میفته. آستانه یا خط قرمز تصمیم گیری پایین میاد. ناگهان افرادی که تا دیروز فقط تماشا میکردن شروع میکنن به ساختن ویدیو. در ظاهر اونها فقط از یک موزیک استفاده کردن، اما در واقع اونها به یک سیگنال اجتماعی پاسخ دادن. ما اغلب فکر میکنیم خودمون تصمیم گرفتیم، اما بسیاری از تصمیم‌های ما در واقع پاسخی هستند به اون چه که فکر میکنیم دیگران دارن انجام میدن. حالا تصور کنید در همین لحظه یک اینفلوئنسر بزرگ یا یک بازیگر معروف از همون صدا استفاده کنه. تو این لحظه یه سیگنال بسیار قوی‌تر ارسال میشه. برای هزاران نفر این پیام ارسال میشه که این رفتار در حال عادی شدن و درست همینجا آستانه یا خط قرمز خیلی ها میشکنه. به همین دلیلی که در بسیاری از کمپین ها اولین هدف رسیدن به چند چهره پرمخاطب. اما همیشه این موجها کاملا طبیعی نیستند. در بسیاری از کمپین های تبلیغاتی یک تکنیک قدیمی وجود داره. ساختن این تصویر که همه دارن این کار رو میکنن. اعداد بزرگ، بازنشرهای زیاد، کامنت های زیاد، همه یک پیام ساده به مغز ما میدن. این رفتار در حال تبدیل شدن به یک هنجاره. حتی در زندگی روزمره هم همین اتفاق میفته. مثلا یک کافه جدید در شهر باز میشه. در ابتدا خلوته، اما وقتی چند ویدیو از صف جلوی اون در اینستاگرام پخش میشه، ناگهان افراد بیشتری میخوان امتحانش کنن. نه به خاطر اینکه ناگهان قهوه بهتری ارائه میده، بلکه چون یک سیگنال اجتماعی ایجاد شده. اینجا محبوب شده. اما یک نکته مهم وجود داره. آستانه یا خط قرمز همه انسان‌ها یکسان نیست. بعضی‌ها خیلی زود با موج‌ها همراه میشن و بعضی دیگه مدت بیشتری مقاومت میکنن و بعضی‌ها تقریباً هیچ وقت وارد موج نمیشن. به همین دلیله که هیچ موج اجتماعی هرگز 100% مردم رو درگیر نمیکنه. موج‌های اجتماعی واقعاً ناگهانی نیستن. خیلی وقتها مدت‌ها قبل از اینکه ما اونها رو ببینیم در زیر سطح در حال شکل گرفتن. اما در ذهن آدم‌ها در همون آستانه‌های نامرئی هستند. تا لحظه‌ای که تعداد کافی از افراد از آستانه یا خط قرمز عبور کنند و درست در همون لحظه چیزی که تا دیروز فقط چند نشانه پراکنده بود تبدیل میشه به یک موج. و وقتی اون موج رو میبینیم معمولا فکر میکنیم همه چیز خیلی ناگهانی اتفاق افتاده، اما اغلب اون موج مدتها قبل از دیده شدن در حال ساخته شدن بوده. اما یک سوال مهم باقی میمونه. اگر موجها اینطور شکل میگیرن، پس کسانی که کمپین‌ها یا جریان‌های بزرگ اجتماعی رو طراحی میکنن چطور میفهمن باید دقیقاً کجای شبکه رو ضربه بزنن؟ یا چطور میشه آستانه یا خط قرمز یک جامعه رو جابجا کرد؟ و آیا میتونیم در برابر این فشارهای اجتماعی آگاهانه مقاومت کنیم؟ در قسمت بعد دقیقاً درباره همین موضوع صحبت میکنیم. منابع علمی و کتاب‌هایی که برای این ویدیو استفاده شده در کانال تلگرام قرار میگیره.